خسته که تمام شما هر جایی که هستین جور و خوش باشین. امروز ویدیو جور کردن از من مقصد چی بود که بعد از رفتن مهاجر ما میخوایم که از دکاندارا پرسان کنم که بله کاروبار از اینا یه فرق هم ده یا نمده یا کاروبار از اینا متاثر شده یا نشده دیگه که از ما باشین انشالله شما ویدیو خوش شما مایا بسیار مهربانی. और एक कब दिखा माँ शुमार पे खाई गुगुम द उर्दू आलिमा मुगुमी घबरा कि 200 हज़ारा कौम जो है वो एक अमन पसंद और पढ़ी लिखी और मेहनती कौम है जिसका मनफी कामों से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। और हज़ारा कौम एक ने यहाँ पे शहादतें दी हैं, शहीद हुए इनके लोग, तो हुकूमत से भी अपील करूँगा कि इनके बारे में रहमदिलाना तौर पर सोचा जाए और हज़ारा कौम के साथ नरमी बरती जाए इस बारे में। तो आपका बहुत शुक्रिया। दोस्तों कदज़मो टाइम मालिक की दुकान खुद दुकान कैसा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल सर? खूब हस्तिन अल्हम्दुलिल्लाह सलामत। नाम शुमो सर जी? नादिर साहब। नादिर साहब हमें माजरार की बुर कदा और दबले कारोबार शुमा को फ़र्क शुदा कि ना शुदा या अमीतर खूब मिचला ताबाली अमीतर की इसगा बुत ना शायद कारोबार इसका फ़र्क कदा कारोबार कम शुदा हो शुदा को बाजार कम है हो ये मसला ज़्यादा हो स्टोर मर्दुम माया ना माया ख़रीदार के इस्ता मर्दुम बिसार कम है बाजार कारोबार डाउन है और आदम हमें शिकायत रहा ना कुल लगे वाला कुल बाजार कि कारोबार नहीं है हजार किस प्रकार पसंद करनी दिगा मगर कारोबार नहीं है अभी मौजूद है कारोबार दिगा खूब शुद या बद शुद ना पहला खूब बात है बराए बाजार खूब है बरे तमाम बद शुद दिगा बरे आर कारोबारी बरे ताजिर के इस्ता आर दुकानदार आर ताजिर के इस्ता जी चीज़ मुतासिर शुदा कुल लगे दिया किराया दुकान वाला सख्त बराए بسیار مهربانی. خوش باشین، جور باشین. خدا کنه که کاروبار شما خوب بیچله. ما دعاگو هستی برای شما. جور باشین. دوستا اینی دکانی رخت است، دکانی نادر صاحب اور دبلخی چوک است، دکانی بخمل. اره دیگه مراش خوبه. کدام کدام کالا دیگه سودا میشه. سوجید مو رختای گزانه در کل بخمل رقم بخمل است، بخمل گلدار است، ساده گاج کاش ولای خو گلنگار گودامنه هر رخت ساده هر گزانه که بخوای اینجا است، جارجید لیونارد ملایی هر رخت گزانه دیگه است. بسیار خوب بسیار هر چیز گزانه در کار بشه اینجا است. گاج صحیح بسیار خوب. وقت من شيء يقول لهم بسیار مهربانی. تhank you. سلامت دوستان موی جمع هستیم در بلخی چوک در امام باره طالب روड شما را طالب روड के است چی پوزیشن است اینجا موز دکاندار پسند می‌کنید کاروبار از نچی رنگ است چطور شده ایگو فرق هم ده که نم ده عقیق کلکشن هزارگی فیشن دیگه اینجی مختلف قسم کالایی که زنای وطن که استعمال دخترای وطنی ها استعمال کنند اینجی که استعمال برای فروش است و شما نشون بدم که مختلف رنگ است اینجی دیگه کامرامن از ما برتم پیش برای نشون بده دیزاین از ایگناره
قیمت های ایگنار اگر شما دارید بگید که چی حساب است ایگنار در چیزا نیست در کیگر قیمت های ایگنار چی حساب است از چند تا چند است لاله قیمت های جا که فرق مونه دیگه خب مثلا این چه کلاس هست 38,000 شروعه دیگه خب. با این خامک دوزی خب آره 38,000 شروعه تا مثلا 70,000 است 50,000 است خب از بار ملک هم ایگو آردر مایه برای شما کسی که برای خواهی برای مایه دیگه از رفتن بعد از مردم کسته مهاجر نمودم شرکی خب نیا شرکی مردم از ما کسته بسیار قربانی داده در این ملک کسته اور شهید داده اور بله کاروبار کو فرق افتیده که یا موتر گاه کسته خوب بود عالی اما موتر است یا نه یکم تغییرات دنده دیگه خامخا از پیش کم خوبتر بود خب دیگه تازه یکم سودا کم تشده خب دمی چندیر نبود نبود نه؟ دیگه خامخا وضعیت خرابه مردم دفیف دم کنونه دیگه دفیف خش کنونه خیلی میشنک بسیار مهربانی شما شده تکلیف دادیم دیگه ما دعاگو هستی که کاروبار شما مزید ترقی کنه صحیح نه خب چی فایده دیگه برو چند چیز شنه؟ داد واسه اینجا مستقیم برد دیگه دایرکت برد اینجا چای خاص نیه فهمیدی نه استاپ کنم دوزی موزی نباشه बेशक रोड आगा कब से रोड किरानी रोड है सर दोस्ता किरानी रोड किरानी रोड है बराबर امو دوستای مو که بار ملک است اگر ایگو فرمایش مونه که بایی که از علاقه ازگنا ما جور کنم خمر فقط جمعه کمنٹ بوگا انشاءاللہ مدد خدمت حاضر رسول ہم تو چاہے رہا کہ ایسا ویڈیو کیا علاقے مالے ازگنا
علیکم. ये पेट्रोल पंप نه پټرول پمپ. ये होटल चाय یم ګریج. ویار ته ماده تازه यानी ये मेहरबान मोटर शोरूम چی هستن؟ सही जाय आली روحان मार्केट जोर میشه आली دوستا موره سی طرفی بشیر تاون علاقه بشیر تاون هم که ویدیو بند کن تمام. این دوستا بشیر تاون داخل شده ما استاینا روڈی کرانی علاقه بسیار آباد شد یعنی این سنوکر کلب सर्विस स्टेशन इमाम बारा मस्जिद इमाम बारगाह अहले बैत बंद कर दोसा ये असता रोडी पंचतन इमाम बारा रोडी पंचतन इमाम बारा असता ये दोसा रोडी पंचतन dosa in पंचतन इमाम बारा है ये भी पंचतन इमाम बारा है दोसा